در آخرین روزهای کاری امسال مجلس آمده تا اعضای پیشنهادی کابینش را معرفی کند. برخلاف سلفش به میان جمعیت می رود و با نمایندگان زن و مرد دست می دهد. این بسته است که آقای غنی و عبدالله عبدالله شریکش در قدرت به سختی توانستند روی آن توافق کنند. غنی فقط دو بار در ابتدا و انتهای سخنرانی طولانیش به این بسته اشاره کرد. آن هم نه بیشتر از چند جمله کوتاه. از حوصله تان برای ایجاد کابینه سپاسگزاری میکنم. ایجاد اجماع سیاسی یک پروسه زمانگیر است و ضرورت به تدبیر و دقت عمیق دارد. اکنون تصمیم در دست شماست. صلاحیت از شماست و مسئولیت از خانه ملت است. شاغل دگر جنرال نورالحق یک به یک توسط وزیر دولت در امور پارلمانی معرفی شدند. از دیروز تا کنون سه نفر جابجا شدند. جیلانی پوپل و محمود صیقل وزیران پیشنهادی مالیه و انرژی و آب جایشان را به اکلیل حکیمی و عبدالرحمن صلاحی دادند. یعقوب حیدری نامزد وزارت زراعت که نامش در لیست انترپول است هم دیدن نمی شد. اولین سعی نامزدان در جلب آرا. از این نوع تعارفات در روزها و شبهای آینده بیشتر خواهد شد. اما جلب رضایت نمایندگان خیلی هم ساده نیست. تأخیر در اعلام کابینه انتظارات را بالا برد و آنچه که معرفی شد از منظر تخصص و توانمندی کاری و سوابق کاری فاصله داشت با انتظاراتی که به وجود آمد. من فقط با 90% کاندیدا موافق هستم، شاید با 10% مطمئن نیستم، اما فکر میکنم که با پلانهایی که در داخل ولسی جرگه بعضی از وکیل صاحبا دارن شاید 50% رای اعتماد ببرن. حالا مجلس برنامه دارد که در هر دور طرح 7 وزیر پیشنهادی را در روز بررسی کند. انتظار می رود تا پایان هفته آینده سرنوشت کابینه افغانستان روشن شود. سرانجام پس از حدود 3 ماه و نیم تأخیر، امروز رژیم‌پور اشرف غنی بسته پیشنهادی وزرایش را به مجلس معرفی کرد. اما با توجه به جناح‌بندی ها و تمایلات سیاسی ناپایدار در میان اعضای مجلس، عبور این بسته از صدر این مجلس بسیار دشوار است. با این حال در روزهای آینده مشخص خواهد شد که بخت با چه کسانی است. اسماعیل شهامت، BBC کابل.